تحقیقاتی که تا به حال به عمل آمده است ما را باز به همین اتحاد نامقدس میرساند. سازمان‌های امنیتی کشور از توطئه‌ای خائنانه پرده برداشتند که طراحانش به قصد ویران کردن همه دستاوردهای انقلاب ایران و برباد دادن امیدهای ما ساخته بودند. به عنوان کسی که در عملیات متعدد ترور و انفجار بمب شرکت داشته، هیچ کدوم از این بمب‌ها منفجر شد. 3 American civilians were ambushed in their car and gunned down by urban guerrillas. لحظه‌ای بود که انفجار دوم پیش آمده بود. از اونجا که به قول یک مقام امنیتی سیاست ارشادی حکم میکنه که از هر نوع انتقام جویی پرهیز و امتناع بشه، تروریسم از این نظر محکومه. به عنوان فرمانده تیم عملیاتی گروه مارکسیستی مجاهدین. Your Majesty, you have a police force, a secret police called the SAVAK. You smile as I bring the subject up. SAVAK has not been anything more than CIA or any other intelligence service. بدین گونه است که در یک جامعه مارکسیستی اسلام حقیقی به عنوان یک روبنا قابل توجیه است و ما نیز چنین اسلامی را تایید می‌کنیم. بعد دیدم که جلوی من یه چیزی دود میکنه، بعد اون بمب منفجر شد. در مورد فعالیت و نوع کار گروه مارکسیست اسلامی، آقای لبافی نژاد، شما در چند عملیات بمبگذاری کردید؟ دو بمبی که ما در مسیر آیزنهاور گذاشته بودیم. ایشون نسبتی به شما دارن؟ بله، ایشون برادر من هستن. Head of the third section of the SAVAK in charge of the interrogation of the political prisoners. The deputy director of SAVAK, a man by the name of Parvis Sabeti. Mr. Sabeti. من هیچ جا دوره ندیدم. در هیچ کشوری دوره ندیدم. اصلا هیچ وقت نرفتم هیچ دوره‌ای. با CIA از ابتداش و همکاری داشتیم. ما انگلیس هم از MI6 میمدن، همکاری داشتیم. ویدا حاجبی و این دار دسته که اینا رفته بودن کوبا دور ببینن، 14 نفر اولین گزارش رو آمریکایی‌ها به ما دادن. با موساد هم همینطور. موقعی که همین از این نهضت آزادی ها مثل خود چمران و نمیدونم دیگران اومده بودن که برن دوره ببینن. خب اسرائیلی‌ها اونجا نفوذ داشتن، اونا مثلا اطلاعات رو به ما میدادن. البته خب اسرائیلی‌ها یک عملیات مشترک هم با ما داشتن در مناطق مرزی، مثلا داخل عراق و چیزا، برای کسب اطلاعات، چون دو تا کشور زینف بودن و هم همکاری خیلی رسمی داشتیم. تبادل اطلاعات که به هر حال همیشه بود. Why do you need a SAVAK at all? Why do you need this secret police? Why? Everybody has. Who hasn't got a secret police? If you tell me one country, one respectable country, respectable could be obviously determined later as a word, but who hasn't got it? علازت تنها کسی بود که به حال توی اون چیز بالا دفاع میکرد از سواک و فلا اینا و میگفتش که اینا کار قانونیشون رو میکنن، اینا بقیه مسئولین و فلا اینا و احساس هیچ گونه مسئولیتی در دفاع نداشتن که برن مثلا دفاع کنن که یا بنده باید میکردن. مدتی هم که پاکروان بودش که اینا پاکروان یه مقداری کارا رو میکرد مثلا. Now, when an outfit like the International Commission of Jurists comes here and then comes out with a report saying that in spite of what you say, Your Majesty, torture continues. How do they know? Well, they can't continue saying this. But they have even accused the Great Britain of acting against the human rights. We're talking for the moment about your country. They are putting us in the same category. خب شکنجه متاسفانه در تاریخ ایران و حالا سابقه داره، از قدیم بوده، از دوره قاجار گرفته، خب کم و بیش در دوره رضا شاه هم مثلا بوده، فرضاً در دوره مصدق
شکنجه یکی از چیزهای متداول بوده تو فرماندار نظامی آقای مصدق. در تمام مدت 28 ماه حکومت مصدق یه قتل سیاسی اتفاق افتاده بود، اونم افشارتوس رئیس شهربانی. اینا اومدن، اونایی که به اصطلاح مسبب بودن گرفتن، همه اینا رو شکنجه کردن. دکتر صدیقی وزیر کشور مصدق بود، آدم خیلی مؤمن معتقد و با اخلاق و اینا بود. موقعی هم که افشارتوس به هر حال کشته شده بود، اون موقع وزیر کشور تا بلا تکلیف بود می اومد نظارت میکرد که این زندانی‌ها که چیز در این فاصله اردشیر زاهدی رو هم با عنوان شرکت در این بازداشت کرده بودن اردشیر زاهدی رو. و ظاهراً اصلا اردشیر زاهدی دستش بسته بوده و صدیقی اومده بوده اونجا و شروع کرده با این یه صحبتی کردن. بعد این یه توهینی البته به مصدق میکنه، گفته این پیرستک چی میخواد از جون مملکت. صدیقی درقی میزنه تو گوشش، عصبی میشه که آقای مصدق نخست وزیر رهبرش فلان اینا. وقت اردشیر خودش هم توی چیزش نوشته که بله اون به من توهین کرد، منم لگد بهش پروندم فلان اینا و بعدم دستور داد که اینا رو ببرین ادبش کنین. در دوره پاکروان مثلا این حرفا نبود، قدغن کرده بود طوری که به هیچ کسی سیلی کسی نمیتونست بزنه. یک کسی یه افسری سرای سیادگرنامی بودش که خبر شد پاکروان که سیلی زده، اینو تبعید کرد فلان کرد اینا. ولی در همون موقع اینا میگفتن شکنجه است. در دوره بعدی که نصیری هست و همین گروه های تروریستی و اینا هستن، خب مقداری شدت عمل هم بیشتر بوده و همه اینا روی اغراق دیگه. مثلا میگفتن 100,000 نفر زندانی ما داریم پارساگه. چقدر داشتیم؟ 3,000 نفر. یه مرحله شد 3,700 نفر، بعد 700 نفر اصلا 3,000. 3,000 نفر به 100,000 نفر چه؟ یا مثلا توی میدان ژاله 80 نفر کشته شدن، میگفت 10,000 نفر. خود خمینی میگفت 70,000 نفر شدن، یا 15 خرداد و 30,000 نفر کشته شدن. خود اینا عمادالدین باقی که میدونین رفته اصلا تحقیقات کرده چه کسانی در تظاهرات کشته شدن، چه کسانی به هر حال مثل همه گروه‌های چریکی اینا همه اینا رو در آورده. پس روز 15 خرداد رو در آورده 32 نفر. راجع به کسانی که از همین گروه‌های مثلا تروریستی یا چریکی این در آورده 340 نفر. هم چیزی که ما لیست کامل داشتیم 312 نفر در تمام مدت 7-8 سالی که یعنی شروع شد از سال 49 سیاکل و فلان اینا تا اون آخرین 7-8 سال. تمام کسانی که در گروه‌های نمیدونم فدایی خلق و مجاهدین خلق و اسلامی و غیر اسلامی و فلان اینا کشتن، رایی که محاکمه شدن تا 90 نفر محاکمه شدن، اعدام شدن. از چریکای فدایی خلق هم بیشترین چیز رو دادن، 285 نفر از اونها کشته شده بودن، 85 نفر از مجاهدین کشته شدن، بقیه‌اش هم نمیدونم همون حزب عرض کنم که چیز اسلامی فلان اینا کشته شده بودن، شد 312 نفر. بعد از انقلاب ظاهرا این لیست که توی کمیته مشترک خرابکاری هم بوده، توی ساواک هم بوده، منتشر کردن این 312 نفر. ولی خب عمادالدین باقی در آورده 349 نفر. خب به هر حال همین تبلیغاتی بود که هم مخالفین داخلی میکردن هم مخالفین خارجی علیه خود شاه. به هر حال این تبلیغات رو ادامه میدادن، نتیجاً مطبوعات اروپایی خصوصا مطبوعات لیبرال یا دموکرات فلان اینا رو باد میزدن و در واقع میخواستن که شاه رو به هر حال تحت فشار قرار بدن. تمام این چیزا اغراق‌آمیزه دیگه، هم راجع به شکنجه، هم راجع به چیز. بعدم که شما میدونین خود اینا منتشر کردن و توی سزاشون هم هست که اینا یک مقررات سفت و سختی داشتن برای اونایی که تو خونه‌های تیمی بودن و در تقریبا مخفی بودن، مثلا چه ساعتی برگردن به خونه و بعد عرض کنم که سر قرار اگه نرن فلانا تنبیه میشدن. بعد هم مثلا یه هوشنگ اعظمی بودش در خرم‌آباد که اونم توی هم بعد خلق و اینها بود که مثلا میخواستن تمرین بدن اشخاصشون رو که اگر دستگیر شدن مقاومت بکنن، خودشون هم شلاق میزدن
یا مثلا تو زمستون میگفتم تو آب یخ فلان اینا بعد میکردم. یه مقدار زیادی از این کارها هم بوده، ولی در مجموع به هر حال این مسئله یه مقدار زیادی اغراق‌آمیز هستش و بنده تعهد نمی‌کنم هیچ وقت هیچ کس هیچ کشوده‌ای نخورده، ولی به هر حال من همیشه علیه هر گونه شکنجه‌ای بودم از لحاظ قانونی فلان اینا و همیشه هم سعی می‌کردم که جلوی این کارا رو گرفته بشه. رهبران این گروه ادعا داشتند ما در عمل به مارکسیسم رسیدیم، ولی زمانی که من و چند نفر دیگر و مجید شریف واقفی که یکی از افراد مؤثر و فعال و از رهبران گروه بود با آنها مخالفت کرده و حاضر به پذیرش مارکسیسم شده و خواستیم یک گروه مذهبی تشکیل دهیم و انبار گروه را با خود برده، اقدام به ترور ما کردند. پوستر سازمان برگویی کرده بود، سنگ انداخته بود و یه سری از اعضای سازمان مثل سازمان بدبین کرده. جسد شد چی کردی؟ جسد چند به دستور سازمان سوزوند. وای خدا. در آن موقع این مسئله به عنوان اعدام یک فرد خائن به گروه مطرح شد، در حالی که واقعیت جز این بود، زیرا اختلاف شریف واقفی با رهبری گروه در مورد قبول نداشتن عقاید مارکسیستی بود و الا از نظر خط مشی اختلاف عقیده‌ای در میان نبود. شریف واقفی حتی حاضر بود به همکاری خود با ما ادامه دهد. او به همین دلیل و در حالی که فکر نمی‌کرد در محل ملاقات با ما ترور شود، سر قرار ملاقات حاضر شد. نقدی که به ساواک هست اینه که همه تمرکز رو گذاشته روی گروه‌های کمونیستی و چپ و آخوندا رو رها کرده به حال خودشون. شما جوابتون به بله. عرض کنم که چطور ما مثلا فرض کنیم که این همه آخوند در زندان داشتیم، همه اینایی که اومدن بعد شدن رهبر از اساس رفسنجانی گرفته، نمیدونم کروبی گرفته، نمیدونم فلان، اینا همشون زندانی بودن دیگه. چه آزادی داده بودیم ما به اینا؟ 60 نفر آخوند تبعیدی داشتیم، 60-70 نفر زندانی آخوند داشتیم. چه آزادی داده بودیم؟ مثلا خامنه‌ای یکی از کسایی بود که دستگیرش کرده. یه خانم طرفدار خمینی بود دیگه، اینم هم تو جلساتی که میرفت و اینا صحبت میکرد. اینا یه بار به ایرانشهر خیلی کم تبعید شد، بعد از زندان شد. در ایرانشهر هم که اتفاقا تبعید شده بود که 2 برادر بودن به نام اسمشون شهپور بود، برای این تریاک میبردن به اونجا. هر چند وقتی از مشهد میرفتن تریاک میبردن برای خامنه‌ای و اینکه از اون موقع تریاک میشید، نه اینکه تریاک فقط بعد از اینکه اون تصادف شد و اون سوء قصد شد و دست چیزش شد نبود، از قبلش هم تریاک میکشید اینا. اما با اخوان ثالث نمیدونم چی اینا جرگه‌هایی بودن که تریاک میکشیدن و فلان اینا، که بعد از چیزام که همین شهپور اسمش رو عوض کرد، با که شه توش بود کرد چهپور که شد رئیس حفاظت بنیاد مستضعفان فلان اینا. خب مثلا منتظری و زندان بود دیگه، منتظری زندان بود، خالقانی هم زندان بود، همه اینا سران این آخوندهای چیز زندان بود. ما چی رو ول کرده بودیم؟ ما ول چی رو؟ ما می‌خواستیم چیکار کنیم؟ می‌خواستیم همه رو اعدام کنیم فوری. این حرفایی که می‌زنن بی‌ربطه فلان. مصاحبه با آقای دکتر غلامحسین ساعدی در روز 16 فروردین 1363 برابر با 5 آوریل 1984 در شهر پاریس، فرانسه. بعد از ماجرای سیاه کرد، بله، تو مطب اومدم منو گرفتن. آره. مطب گرفتن چیکار کردن؟ اونجا کتکتون زدن زدن؟ نه خیلی بامزه بود. این ساعدی مثلا روشنفکر چپ بود اینا، ولی ما کاری باشه کارش نداشتیم. فیلمایی هم که تهیه میکرد همش جنبه تقریبا انتقادی اینا داشت. یه پسر عمویی داشت سرتیپ ساعدی در اداره در ساواک، مدیر کل اداره فنی بود ایشونا. یه خبری تو لوموند فرانسه منتشر شد که در تهران ساواک آقای ساعدی رو بازداشت کرده است و تحت شکنجه قرار داده است. ساعدی بازداشت نشده بود هنوز فلان اینا. برای چی لوموند همچین چیزی رو نوشته؟ شروع کردیم به اینکه تلفن این آقای ساعدی رو کنترل کنیم ببینیم که تماساش چیه،
چطور یه همچه ادعایی مطرح شده است اینها؟ چیز روانشناسی از حرفا بودش دیگه، دکتر روانشناسی بود اینا. اونجا مریضا میرفتن میدیدن و فلا اینا، مریضا رو میدید. یکی از این خانمایی که مثلا مریضش بود زن یکی از دوستای خودش بود که اونم خودش دکتر بود. حالا اون آقا که حالا اسمش رو نمیخوام بگم کی بود، اومده به عنوان که سایدی رو میدید تو دفتر کارش با هم دیگه به حال هماغوش میشدن، فرام میشدن، همه صدا و فلان اینا همش ضبط شده بود. تو که من صداش کردم، من به سرموش گفتم که بگو بیاد و گفت چی کار کرده باز این مردی که اینا؟ گفتم که نه چیزی نیست، اینا بیاد اینا. اومدش اونجا تو دفتر اداره ما تو اداره قدیم ما تو جاده قدیم شمران بود، اومد اونجا گفتم که آقای سایدی شما تا حالا دستگیر شدین؟ گفت نه. گفتم که هیچ کدوم از دستگاه ساواک شما رو هیچ وقت احضار کرده که گفت نه اینا. گفتم که جز همین امروز که شما اومدیم معلوماً و وسیله پسرمتون هیچ کسی از طرف ساواک باتون صحبت کرده؟ گفت نه. گفتم خب پس این خبر دستگیری شما که در لوموند منتشر شده از کجا سر در میره؟ گفت لوموند چیزی نوشته راجع به من؟ گفتم بله. گفت چی نوشته؟ گفتم آقای سایدی خود تو به اون نازنزم بذار حرف بزنیم، اگه بخوای مزخرف بگی بخوای معارضه بکنی، تو این خبر رو دادی و توی آدم حالا بیشرف یا کم شرفی هستی، حتی به زن دوستش هم احتیاج نمی کنی و باش همخوابه میشی، تو شرف نداری. برای چی آخه این کار کنی؟ معلم اخلاق شدی که چیز میکنی تو فیلمات و فلان اونها همه برای چیز میکنی. این کارا رو برای چی میکنی؟ برای اینکه چون لوموند یه روزنامه‌ای هستش که هر وقت دروغ نمی‌نویسه، ما تصمیم گرفتیم که شما رو صدا کنیم امروز اینجا بفرستیم زندان که خبر لوموند تایید بشه که شما بازداشت شدین فلان اینا. یهو رنگش پرید و فلان اینا و حالت چیزی بهش دست داد و اینا و من دیدم مثلا ممکنه مردک اینجا جلومون سکته کنه، کاری بکنه، براش نوشابه سفارش دادن و فلان اینا. گفتم که بیار اینا که نوشابه خورد و اینا. گفتم تو این هستی بوده که اینجور کارا در چی دنبالش هستی؟ برو دنبال نویسندگیت باش، دنبال پزشکیت باش فلان اینا. این حرفا برای چی چیز می‌کنی؟ این کارا رو برای چی می‌کنی فلان اینا؟ به هر حال مرخصش کردیم رفت. مرخصش رفتم تعقیب نشد. بعد از مدتی با از این گروه‌های اصلا که تروریستی اینا چون چپ بود در ارتباط پیدا کرد، رفت زندان. یه مدتی رفت زندان، مدت طولانی هم خیال نمی‌کنم بود. به هر حال داستان این بود هیچ وقت هم در زندان میگم که پارتی داشت، پارتیش هم پسرعموش بود. یکی از معروفترین ادعاها علیه ساواک رو دکتر رضا براهنی مطرح کرده. این ماجرای پنکت چی بود دقیقاً؟ براهنی در ترکیه درس خونده بود و از اونجا شده بود پرو پان ترکیسم. در ضمن این آدم تروتسکیست هم شده بود. کتاب تروتسکیست رو کی به فارسی ترجمه کرده؟ آقای رضا براهنی ترجمه کرده. بعد اسمش هم دمری نوشته، یعنی رضا براهنی رو از اون طرف نوشته. یه اسمیه که میشه رضا براهنی. این هم تروتسکیست بود هم تجزیه طلب بود و بعدم اون تماسایی داشتش که مثلا چیزی درست کنه، شاید اینا خیلی جرئت نمی‌کرد، ولی یه مقاله یه دفعه نوشته تو روزنامه اطلاعات راجع به حقوق ملیت‌ها که در هر کشوری هر ملیتی اجازه داشته باشه در موقعی که تصمیم بگیره جدا بشه فلان بشه باعثی چه ملیت‌ها آزادی هستن موندم چی از این حرفا آزاد شده بود. نهاوندی رئیس دانشگاه تهران به من تلفن زد که این آقای براهنی چیز مثلا دوره دیگه گرفته بره 1 سال یا 2 سال فلان اینا که اگه شما یه ملاقاتی باش بکنیم ببینید که اینو بتونید آزاد کنیم باید بره به این دوره فلان اینا. و گفتم خیلی خوب. من رفتم که اونجا اینو صداش کردیم که در زندان کمیته بود، ولی من رفتم دفتر رئیس شهربانی، دفتر بغل رئیس شهربانی، اینو آوردن اونجا باش مصاحبه کردم. گفتم که آقای براهنی ما میدونیم که تو پان ترکیست هستی. گفت نیستم. گفتم نه
میدونیم خب ولی ترکیه هم موقع با ما دوست بودن، ضمناً هم کار چیزی که توی آذربایجان حتی تو ترکمنصحرا هم یه چیزایی میکنن، یه بورسای تحصیلی که میدادن به اونجا میدادن که اینا برن اونجا یه مقداری چیز پیدا بکنن و ارتباطی پیدا بکنن. خب به هر حال حالا آقای اردوغان هم دنبال همون عثمانی بزرگ هست و هر حال اون موقع هم به هر حال اینا یه برنامه‌هایی داشتن. اینا این گفتم که تو این تو تصحیح فلان هستیم. اون موقع مثلا هنوز من راجع به مسئله ترجمه تروتسکی رو نمیدونستم، اون روز اون مطلب بهش نگفتم، اون بعدش فهمیدیم که این کارو اون کرده، برای اینکه اسمش رو گفتم عوضی نوشته بود اینا. بعد اون تو گفتش که بله، گفتم منظورتون کیه ملیت ها؟ گفت ملیت ها من اصلا منظورم ایران نیست اینا. حالا اینجا باز اینا من میگم دیگه. گفت منظور من ایران نیست. گفتم که آقای براهنی شما از کی راجع به کوستاریکا مقاله می‌نویسین؟ واقعا این تنها چیزی که به این آقا شده یک کسی یک توهینی بهش نکرده. تنها چیزی که من این چیزو بهش گفتم آقای براهنی شما از کی راجع به کوستاریکا دارین مقاله می‌نویسین؟ چی منظورتون ایران نیست؟ منظورتون کجاست؟ فلان اینا. و گفت همین حرفا اینا. بعدم آزاد شد و رفت و اومد شروع کرد. همین یک دونه سیلی این نخورده. من این رو شرافتا میتونم میگم، دروغ میگه، همش دروغ. این آدم مجنون از لحاظ فکری. اینا هم که مثلا داستان می‌نویسن، داستان درست میکنن که منو به پنکه وصل کرده بودن، منو آویزون کرده بودن، دم رو می‌خواست دیگه من تجاوز کنه. از این چیزای از اراجیفی که این عرض کنم که داستان نویس دیگه به هر حال می‌خواست اسمام بکنه ساینا، همش دروغ. این آدم مجنون از لحاظ فکری، اونایی که میشناسنش میدونن. راجب پخش برنامه‌های تلویزیونی که پخش برنامه‌های دستگیر شده ها از گروه‌های چریکی و پارتیزانی و اینا، تصمیم با کی بود که این برنامه پخش بشه؟ به اتفاق دوستان مطبوعاتی، پورداد از روزنامه اطلاعات، پزشکان از روزنامه آیندگان، حسام الدین امامی از روزنامه کیهان، به گفتگو با دانشجویان هموطنمون میشینیم. ما تشخیص میدادیم چه کسانی مفیدن که برن مصاحبه بکنن. اونایی که پشیمون بودن، مثلا فرض کنید همکاری کرده بودن، اعتراف کرده بودن، می اومدن اعتراف میکردن که مثلا ما اشتباه کردیم، چی کردیم. این مصاحبه ها رو ما پیدا میکردیم. به ترتیب آقای بهمن حبیبی هستند، دانشجوی دانشسرای عالی. آقای کریم تلاوت هستند از دانشسرای عالی. باز مثلا فرض کنید از پرویز نیکخواه گرفته تا نمیدونم بعد همین پارسا نژاد یا نمیدونم اینا دیگران، فکر میکردیم که اینا مفیدن که مصاحبه بکنن. شما احساس میکنید که بیگناه هستی؟ نه، من احساس میکنم که بیگناه هستم، برای اینکه اعمالی که انجام دادیم تبلیغات کمونیستی و کارهایی بوده که علیه امور امنیتی است و امنیتی تلقی شده و به خاطر همین موضوع جرم است که عامل جرمم باید مجازات بشه، اما من به دلایلی خودم رو بیگناه احساس میکنم. ممکنه روشن بفرمایید که این دلایلی که شما خودتون رو بیگناه احساس میکنید چیه؟ من یک دونه حقوقدان نیستم یا اینکه به اصطلاحات حقوقی وارد نیستم، اما تا اونجایی که شنیدم مجرم کسیه که قصد ارتکاب جرمی داشته باشه. من قصد ارتکاب جرمی رو نداشتم. راجب این برنامه بعضی مدعی بودن که اینا پخش اعترافات تلویزیونی و اجباری. آیا شما اجبارش رو میکردید یا نه؟ مثلا هیچ نفر اجباری نمیتونه بره اونجا حرف بزنه که مجبور شده بره اونجا حرف بزنه. خب ممکنه به هر حال موافقت کرده بره حرف بزنه برای اینکه دیده مصلحتش بزنه، آزاد میشه و آزادم میشد. خب قبول میکردم، یعنی باشون معامله میکردیم که به شرط اینکه به هر حال برین این صحبت‌هایی که خودتونم حالا به این نتیجه رسیدین در تلویزیون بکنین، بعد آزاد میشین یا تخفیف میگیرین یا چیزی. هیچ کدوم اجباری هیچ وقت نبوده. اجبار یعنی مثلا معامله، یعنی تا چیز بوده که صحبت میکردیم و میرفتم
اینها هم حرف می‌زدن. در مورد کتابایی که مطالعه کردید یه اطلاعاتی بفرمایید و در ضمن چه تفاوتی الان از نظر فکری نسبت به اون کتابایی که مطالعه کرده بودید الان در خودتون احساس می‌کنید؟ من مدت 2 سال شروع کردم به مطالعه کتابای کمونیستی و مطالعاتم در این زمینه هم خیلی گسترده و وسیع بوده و در تمام زمینه‌های مارکسیستی، از نظر فلسفه‌اش، از نظر جنگ‌های چریکی، از نظر تشکیل گروه و در تمام زمینه‌ها مطالعه کردم و تا سرحد امکانم کوشیدم که نشر و توزیع کنم این مطالعه. راجع به جنگ‌های چریکی شهری و ایجاد ترس و رعب و هراس و این از طریق منفجر کردن مؤسسات، کارخانه‌ها، ادارات و به خصوص تروریسم در همین زمینه. به طور کلی ایجاد رعب و وحشت بین در جامعه. بله. و یکی از این خنثی کردن این چیزا همین مصاحبه ها بود دیگه. همین مصاحبه هایی که می‌کردیم میگه مثلا آقای فرسون که نیکاه بیاد بگه علیه به هر حال همکاران دوستان سابقش حرف بزنه که بگه اینا اشتباه میکنن، چیزی هست اینا غلطه، یا مثلا عرض کنم که کرش لاشایی یا پاپارتانشاد، اینا همش جز اگه حساب بخوایم بکنیم جز تبلیغات ضد تبلیغات ما بوده دیگه، که اینا بیان بگن که این چیزا اشتباهه که راجع به ساواک گفته میشه. زهرا نجفی، دانشجو سال 3 دانشکده حقوق، و امشب میخوام با استفاده از تجربیاتم با آنهایی که قدم در یک چنین ماجراهایی میگذارند هشدار و آگاهی بدم. هدف طور کلی این بود که مردم بدونن که چه خطراتی برای مملکت هست. Who was actually making the decisions about tactics and opposition to the regime, whether it was killing, whether it was sabotage or whatever? Who was basically dictating the pattern of tactics? Well, we were primarily against the regime. But to answer your question as to who guided us for our tactic, it was, as far as I know, it was after a sitting that we had in Germany, and there were some Arab extremists who later on we found that they had links with Habash and some other Palestinian extremist group. In fact, it was after this sitting with these people that we decided, after a lot of conversation with them, that the tactic from now on should be a sabotage, assassination, in simple word, urban guerrilla warfare. مثلا یک کسی بودش به نام بهرام مولایی که در آمریکا در تگزاس درس خونده بود، جزء حزب توده شده بود، حزب توده بود اینا. بعد اومده بود غیر مجاز از طریق کویت وارد ایران شده بود. این که دستگیر شده بود حاضر شده بود که مسابقه مطبوعاتی بکنه. موقعی ضبط شده بود مقدم به من تلفن زد که بله این داستان این شده، این آقای بهرام مولایی و این ضبط شده قرار پخش بشه که شما برین دفتر آقای قطبی ببینیم که این مصاحبه به حال همه چیز از مشکلی توش پیش نیاده. من مصاحبه رو خوندم و مثلا تو اونجا نوشته بود که بله که من در تگزاس که بودم منو اف بی آی دستگیر کرد و اینا می‌خواستن همکاری منو جلب بکنن و اینا من موافقت نکردن، اومد تحت فشار قرار دادن فلان از حرفا و اینا این حرفا توی چیز کتبی بود اینا. بعد رفتیم که دفتر قطبی و چیزا جلوی قطبی باز کردن این چو مصاحبه رو تماشا کردیم. دیدیم که اونجا که صحبت میکنه در تگزاس شروع کرد به گریه کردن که منو اینجا اینا ریز کردن، منو تحت فشار قرار دادن فلان کردم، شروع گریه کردم. من تموم که شد به قطبی گفتم که این مصلحت نیست تلویزیون ما پخش بشه فلان اینها، اینو باعث بدیم روزنامه ها که مطلب رو که علازت تصویر کرده چیز کتبی اونطوریه، ولی این برای رادیو تلویزیون ما درست نیست که چیز بشه که این اینا.
گفتش که خب شما با تیمسار نصیری صحبت کن ببینید که ما پخش نکنیم. من به نصیری صحبت کردم، نصیری میگفت نه به ما مربوطه، علیزاده گفتم باید فلان بشه. به قطبی گفتم آقای قطبی شما با علیزاده صحبت کن. ما بیاد صحبت کن با علیزاده که من نظرم اینه. قطبی همونجا حالا آقای قطبی زنده است دیگه. قطبی تلفن رو برداشت وصل کردم به دربار و علیزاده. و علیزاده گفتش که بله این چیز رو که تصویب کردین شما پخش بشه، اینجا ضبط کردیم قرار پخش بشه، ثابتی اینجا هست. اینو دیده میگه که این خیلی ضد آمریکاییه، تحریک میکنه مردم رو علیه آمریکا، به خاطر که این طی مصاحبه وارد دستگیری اف بی آی گریه کرده است و فلان کرده است، میگه که این خیلی ضد آمریکاییه و ثابتی میگه که این رو تلویزیون پخش نکنه، دستور بدیم بده روزنامه ها. علیزاده گفت خیلی خوب من از همونجا دستور دادم به روزنامه ها بدم. فرداش یا نه پس فرداش نصیری شرفیاب شد، اومد گفتش که علیزاده گفتم اینه که این ثابتی چرا اینقدر دلش برای آمریکایی‌ها میسوزه که میگه که ضد آمریکایی رو پخش نکنه. گفت من سیاست خودتون رو این است که ضد آمریکایی نیست، میگم ضد آمریکایی پخشش نمیدونم، تازه رادیو تلویزیون دولتی پخش نباید باشه. اگه میخواین تبلیغات روزنامه بنویسه، رادیو تلویزیون دولتی نبایستی اینطور باشه فلان اینا. اینطور از اون ور آمریکایی‌ها سفارت و اینا سوال کرده بودن که مطلب کی به روزنامه داده بودن، گفتم من. اونا دنبال این بودن چرا من ضد آمریکایی‌ام، ضد آمریکا حالا اینا. این چه به دو سر طلا. از این چیزا ما زیاد داشتیم به حال در اون زمان. کاری که من خودم تشخیص میدم دوستان میگفتم اینا خب مثلا همونطور که میگم بعضی از این وزرا یا فلان اینها حاضرم خیلی نبودن حتی کار مثبت خودشون هم چیز کنن، میترسن وسطش گافی بکنن فلان اینا مؤاخذه بشن، ولی من ترسی نداشتم از کسی. چیزی چیکار می‌خواستم بکنم مثلا اریک فیس نماینده نیویورک تایمز از علیزاده پرسیده بود که من میخوام اجازه بدین که با یک موقع امنیتی هم صحبت بکنم. علیزاده گفت برای ثابتی رو بده. اومد اونجا من مصاحبه کرد. اینا گفتش که به من گفتن که شما برای دستگیری اینایی که مثلا در کشتن آمریکایی‌ها دخالت داشتن سرنخش رو CIA به شما داده. این درسته؟ گفتم که والا CIA اگر این همچه کیپیبیلیتی داشته باشه بره یک سرنخ بده به FBI پرونده قتل کندی رو روشن کنه که هنوز روشن نشده فلان اینا. گفتش که شما ضد CIA هستین؟ گفتم به هیچ وجه، شما دنبال جنجال هستین، من دنبال جنجال نیستم. من دارم میگم CIA هم کارش هم خیلی خوب میکنه ولی کارش اینجا نیست، به ما نمیتونه سرنخ داده باشه فلان اینا. اونجا علیزاده گفته بود که برای چه این ثابتی دوباره مطلق گفته به آمریکایی، مطلق گفته بله. مطلق نگفتم، گفتم بالا جزا. البته خب یه مقداری هم عرض کنم که تو خود سیستم هم بودش، چون علیزاده به حال یه حساسیتی داشتش که مثلا فرض کنید سفرا فرض کنید که اگر یه مصاحبه میکردن اگر یه اشتباهی میکردن خب مثلا ازشون مؤاخذه میشد اینا، هیچ کس جرئت دیگه نمیکرد دیگه حرف بزنه. چی شد؟ حالا اردشیر یه چرت و پرت میگفتش فلان اینا برای اینکه از 7 دولت آزاد بود و حرف درستی هم نبود، حرف مفت بود میزد. بعد اونم تازه در مثلا توجیه مثلا ساواک نبود، حتی ضد ساواک حرف میزد برای اینکه با ساواک مخالف بود با نصیری هم مخالف بود. مثلا من با درگیری که با زاهدی داشتم خیلی مثل دیگران موقعی که دو سه تا از این آدمای حالا نمیگم چپ، آدم احمد تهرانی، نمیدونم هوشنگ باتمانگلی، اینا کسانی دور و برش بودن، اینا همش تحریکش میکردن که به هر حال چه نماینده‌های ساواک توی سفارتخانه ها میان به عنوان دبیر اول، دبیر فلان، نمیدونم چی، اینا که نبایستی اینجور مشاغل بگیرن، اینا نمیتونن یه مجمع فلان برن، نمیدونن دست راست باید چنگالو بگیرن، دست چپ باید قاشقو بگیرن، چی از این حرفا بهش میزدن و این شروع کرده بود به اینکه میگفتش که من پرسنل ساواک
چیز دیپلماتیک نمیدم، پاسپورت دیپلماتیک نمیدم. من شروع کردم علیهش و حال کمپین لاقل از هر طرف شروع کردن که این آدم چجور آدم است اینا، که بعد که دانشور که چیز بعدش شد اومد گفت شاردشخوان گفته که فلانی بگو از ما بکشه بیرون. It's been said that there are some 20,000 political prisoners in Iran. That's not true. We have about 3,000 and not more. Some people have even said that there are between 25,000 and 100,000 political prisoners. The London Sunday Times, which is a first-rate newspaper, investigated SAVAK activities for over a year, and they published a piece a couple of weeks ago called Torture in Iran. Does torture happen in Iran? Well, this is a question that was put to me more than once, and which I don't like at all. Because it's so ridiculous that I don't have to answer that. Why should the police arm of Imperial Iran need to use such methods against their own fellow citizens? Well, first of all, this is so ridiculous that I'm not going to really answer a question like this. It's not true. I'm even astonished why you have really asked this question, not just because Sunday Times has said so or written so. Well, there have been stories in the United States. They have been stories, and again I say, why should they torture people? We don't need to. اون مصاحبه ها رو شما به عنوان افرادی که در ساواک بودید چجوری ارزیابی می‌کردید و چرا واکنشی به اینها نشون نمیدادید؟ چه واکنشی ما نشون دادن؟ واکنش که کار تبلیغات علیه چیزی که کار ساواک نبود، باعث دستگاه به اصطلاح اطلاعات رادیو تلویزیون و وزارت اطلاعات راجع به این مسائل چیز ما فقط میتونستیم اگر مواردی هست ما مواد خامش رو در اختیارشون بذاریم. خب این افراد که اومدن مثلا که آقای مایک والس مثلا می اومد با آلازا صحبت میکرد دیگه مورد خاص که نمیگفتش که ما بخوایم جواب بدیم. But so many stories like this have proved to be They true. all were true except for my country. همش علیه ساواک میگفت اینا، ولی مورد خاصی نبود که جواب بدیم. آلازا هم میگفت نه اینطور نیست. دیگه چه جواب دیگری میخوایم بدیم؟ Well, the day that we were civilized and when our King Cyrus the Great introduced the Bill of Rights, those people were climbing trees. و ساواک نبایستی جواب میداد و دستگاه دولت و دستگاه تبلیغات دولت این چیزها رو خنثی میکرد. همون چرا به نظر شما رادیو تلویزیون ملی این کارو نمیکرد، دفاع نمیکرد از عملکرد؟ دیگه اونوشه با آقای قطبی حمدالله زنده هستن، ازشون میتونید سوال کنیم که چرا نمیکردن. همه میخواستن وجیه المله باشن. آقای قطبی هم افرادی رو می آورد اونجا، فیلم‌های تهیه میکردن، جنبه تحریک‌آمیز حتی چریکی داشت. همگام با توسعه بنای ساختمان‌های جدیدی در تهران که کادر روزافزون تلویزیون و استودیوها و تجهیزات فنی جدید را در خود جای دهد آغاز می شود. مثلا از این تهیه کننده های فیلم های مبتدی فلا اینا که اینا چیزایی تهیه میکردن و ما دیدیم که تبلیغات کمونیستی توش هستش. اینا البته مثلا آدمی نبودن استخدام باشن. ما یه 8 حلقه فیلم کوتاه تهیه کرده بودن از همین چیزها و بعدم نشون میاد در برنامه مخصوص نشون میدادن که همش ضد امنیت هست فلا اینا. بعد من گزارش درست کردم برای اعلیحضرت که این آقای قطبی ما این چیزها رو بهشون میگیم، ایشون چیز نمیکنه، میگه نه اینا مذهبی ندارن، چیزی ندارن. اعلیحضرت و اولیاءحضرت فیلم تماشا میکنیم، خواهش میکنیم که این 8 حلقه فیلم رو در مجموعش 2 ساعته 8 حلقه فیلم کوتاه تماشا کنین، به ما و یا به آقای قطبی به حالت بدیم که ما راست میگیم یا اون راست میگه. تکلیف ما رو روشن کنین که ما دیگه باش درگیری نداشته باشیم فلا اینا. و اون نصیری برد و اعلیحضرت و 3-4 روز طول کشید. اولیاءحضرت به من تلفن زد که این فیلم ها رو که شما فرستادین که ما ببینیم، ما وقت نکردیم ببینیم. من یک کمیسیون رو تعیین کردم که این کمیسیون بیاد این فیلم ها رو ببینه و نظر بده. گفتم بسیار اسم اسامی اعضای کمیسیون رو به من داد. ما رفتیم که اینا رو دعوت کردیم و قرار بود قطبی هم بیاد و من بیام، من توضیح بدم، قطبی هم توضیح بده و این کمیسیون در این باره تصمیم بگیره فلا اینا.
قطبی آقای جعفریان فرستاد و آقای جعفریان اومد خب توضیحاتی داد و که بله ما برای اینکه ترویج به اصطلاح چیز بکنیم که این جوان‌ها برن توی کار هنری فلان اینا رو تهیه می‌کنیم اینا. من توضیحاتی که دادم این بود که مثلا فرض کنید چند تا از اینا رو آوردم نشون دادم. گفتم مثلا این یک جالیزیه در مشهد. جالیز میدونین چیه دیگه؟ جالیز اینه که مثلا خربزه هندونه رو میکارن، این برای اینکه یه وسط یک چیزی هستش که این هندونه یا خربزه اونجا هست، آب رو اونجا نمیندازن، آب رو این بغل میندازن که به اینا برسه. یه دونه مترسک هم همیشه تو این جالیزا میذارن که کلاغا نمیدن فلا اینا نیان مثلا نک بزنن چیز بکنن اینا. کمونیست هم از قدیم ساواک و دستگاه رو میگفتن مترسک و فلا اینا. و این فیلم نشون میداد که این یک کلاغه به اصطلاح. کلاغ هم که میدونین سمبل اتحاد، مبارزه و پیروزی است. میدونین که کلاغ اگر عرض کنم که شما سنگ بزنین به بچه‌هاش، همه کلاغ‌های منطقه میان میسرن سر. این اتحاد و مبارزه پیروزی کلاغ برای این مصاحبت میکنه. کلاغ سمبل اتحاد مبارزه پیروزی. اینا یک کلاغ می اومد اونجا، این جالیز، این جایی که به آب اینجا افتاده، حالا اینجا خشکیه که خربزه طالبی یا هر چی هست اینجا، اینقدر نوک میزد که این شد آب میافتاد اونجا، مترسک رو مینداخت. اینه که تبلیغ این بودش که بایستی ما این کارا رو بکنیم، اینقدر که این مترسک رو، یعنی دستگاه امنیتی و دستگاه پلیس رو بندازیم. این پیام بود. گفتم که من این پیام هست و این از چند تا فیلم دیگه هم به همین کیفیت من توضیحات دادم و ما گفتیم خیلی خب ما بهتره که بریم خود آقایون بیان و خود بشینن همین 5 نفر نظر بدن. من و جعفریان رفتیم اینا نشستن 2 روز اونجا همه این فیلم ها رو دیدن، گزارش درست کردن از 8 حلقه فیلم یا فلان 5 حلقهش تبلیغ مسلحانه علیه رژیمه و 3 حلقهش هم عرض کنم که منفیه که دستگاه دولتی نبایستی پول بده که اینجور تبلیغات چیزی بکنند و اینا. گزارش دادیم و در اعلیحضرت و فلان اینا و یکی از این بارها که آقای قطبی استفاده در این جریان استفاده که اعلیحضرت خیلی تندی کرده بود اینا و قطبی استفاده باز دوباره به حال شروع شد که نه ما دیگه چیز میکنیم و فلان ها دیگه مراقب هستیم. این زد خورده رو ما همیشه داشتیم دیگه. کار تعلیم و تربیت برنامه‌سازان و افراد فنی را مدرسه عالی تلویزیون و سینما عهده‌دار است و کلاس‌ها و دوره‌های مختلف این مدرسه در حال توسعه. رئیس مدرسه تلویزیون که فریدون مکانیک اسمش بود، یه چپ بود سر کلاس به رضاشاه فحش میداد و چیز میکرد و میگفت قلدر دزد نمیدونم چی فلان اینا. گزارشات اومد اینا بود که با قطبی قبلش 2 بار جدل کرده بودیم فلان اینا. بعد من برای اینکه محکم کاری بکنم دادم اون جلساتی که این صحبت ها رو میکنه ضبط کرده بودم که این ادامه میداد. یه گزارش درست کردیم برای اعلیحضرت که این آقای فریدون مکانیک معاون آقای قطبی بود و رئیس تلویزیون که این کارو میکنه ما میخوایم بازداشت کنیم. خودم بکن. بازداشت که کردیم، فرداش آقای قطبی به من تلفن زد که آقای فرهادی این آقای مکانیک معاون من و شما بازداشت کردیم. گفتم بله. گفت اگه من یک کاروانسرادار هم بودم به من باید میگفتین که ما میخوایم این الاغ رو ببریم از اینجا. گفتم خوشبختانه یا متاسفانه شما کاروانسرادار نیستین، شما پسر عرض کنم که دایی اولیا حضرت هستین. اگر شما این نشدین ممکن بود خود شما رو بازداشت کنیم، ولی شما در اون موقعیت ما هم اجازه نگرفتیم برای بازداشت شما برای چی شد؟ گفت پس من اینجا رو چطوری اداره کنم؟ گفتم خب نکنین. گفت اداره کنین، خب بریم. خب اینا بعد رفت و خب باز دوباره اولیا حضرت دخالت کرد و چی کرد و فلان اینا و یه نامه ندامت نامه در واقع به شاه نوشت که من کوتاهی کردم فلان کردم چی کردم، از این به بعد این کار رو بیشتر کنترل میکنم از این حرفا، اجازه بدین که آزاد بشه. که بعدم یه نامه نوشت به ساواک که بله که اعلیحضرت فرمود آزاد شه و نتیجه هم برد برای اعلیحضرت تایید کرد آزاد شد. خب به هر حال این رو منم انکار نمی‌کنم که به صورت در یه دوره تمام روشنفکرها رفته بودن به چپ.
اصلا چپ بودن یه چیز علامت روشنفکری بود. بنابراین عرض کنم که اینا رو نمیتونستیم که بگیم که هیچ کاری نکنن. حال شما چیز نکنید که ما نمیفهمیدیم یا نمیدونستیم چیه. به هر حال میخواستیم که به اصطلاح باید شرایط چی هست و هر حال یه زندگی هم مردم داشتن. خب خیلی ها بایستی تو جاهای کار میکردن. خب من فقط چیز بودم که به هر حال آقای قطبی 8000 نفر رو اونجا مشغول کرده بود دیگه و خیلیشون قال بودن، به قول ما قال ها رو برها مشغول کرده بود. بله یکی از انتقادایی که مخالفان طی سالها علیه ساواک مطرح کردن و هنوزم تکرارش میکنن بحث بازداشت افراد به دلیل کتاب خوندنه. آیا شما در ساواک افراد رو به خاطر نوع کتابی که میخوندن مورد تغییر قرار میدادین؟ این از اون حرف هاست که هیچ وقت هیچ کسی رو فقط برای کتاب خوندن دستگیر نمی‌کردن. موقعی که یکی رو دستگیر میکردن کتاباش هم می‌آوردن. بعد گاهی موقع هم مثلا یک کسی که میرفت مثلا فرض کنید که یک کتاب مخفیانه، یک کتاب ممنوع مثلا می‌خرید، اگر ما مطلع می‌شدیم مراقب بودیم که این چه انگیزه‌ای داره. اینا بود که مراقبش باشیم که ببینیم واقعا فقط کتاب خوندنه یا توی وابسته به چیزیه. فقط به خاطر کتاب خوندن کسی دستگیر نمی‌شد. که مثلا فرض کنید که کتاب برویم بریم گل نسرین بچینیم، یکی از این کتاب‌ها مثلا بود که چیز مقدماتی توده‌ها بود فلان اینا. خب یه چیزای دیگه نه دو قدم به جلو یه قدم به عقب نمیدونم فلان خسرو روزبه هم چند تا کتاب اینا نوشته بود که کتاب اون مثلا چیزش هم اتفاقا خلاصه عنوانش هم بود که ستخر یعنی سروان توپخانه خسرو روزبه که نوشته‌های اون به نام ستخر بود که اینا مینوشت که اینا و بحثی که اتفاقا من فکر میکنم الان بهتره که عنوان کنم میگن که بله شما حتی کتاب‌های خمینی رو نمیذاشتین که مردم نمیدونستن که این خمینی چی میگه، که اتفاقا ما این کار رو میکردیم، نه جمع نمیکردیم کتاب توضیح المسائل خمینی رو ما خودمون تکثیر کردیم. در 2 نوبت هر کدوم 5000 نسخه تو کتاب چاپخانه خود ساواک چاپ کردیم دادیم که امیرکبیر که اون توضیح بکنه برای که طبیعی باشه توضیح که تو اون کتاب راجع به عقیده ها و ایده هایی که داده بود همه آخوندهای چیزی میدادن، توضیحات میدادن راجع به مردم وظایف شرعیشون بدونن که مثلا با اسب و با لاغ و نمیدونم با مرغ و فلان چطوری میکنن که جماع بکنن، نمیدونم با بچه خردسال شیرخواره چطوری میتونن مستفیض بشن. همه اینا تو کتاب آقای خمینی بود. البته مثلا فرض کنید که ولایت فقیه که خمینی نوشت، ولایت فقیه رو توی عراق بود نوشت و اون کتاب ولایت فقیه در ایران تا اونجایی که یادم هست توضیح نشد که اینا. ولی خب مردم باید مثلا بعضی از همینا که میخوان حمله بکنن میگن بله شما عرض کنم که جلوی کتاب نمیدونم چیز خمینی رو گرفته بودین، که بعد عرض کنم که مردم نمیدونستن یکی 2 بار از دوستان من گفتم که خب این مردم که قرآن رو که خونده بودن، که این آقا میخواست قرآن رو اجرا بکنه، قرآن رو خونده بودن و بنابراین فارسیش هم ترجمه شده بوده. حالا چیز آقای خمینی رو نخوندن ولی قرآنی که خونده 300 جا اختلو هست که بکشین و میکشین چیزا هست. بنابراین این بهانه است که شما میگین که اگر شما گذاشته بودین که این کتاب ها منتشر بشه اینطور نمیشد. بچه‌ها کتاب بخوانید. برای عضو شدن در کتابخانه‌های کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان کافی است با 2 قطعه عکس به نزدیکترین کتابخانه محل خود مراجعه کنید و رایگان عضو شوید. مایه سیاه کوچولو موقعی که منتشر شده سال 1047 47 اصلا عصمت بهرنگی اصلا مطرح نیست. بعدن که معلوم شد که این با اون مثلا اشرف دهقانی و برادرش و فلان اینا تو تبریز اینا با هم دیگه بودن و هم فکر بودن اینا و این چیزای
چپی مینوشته اینا. بنابراین اصلا اون موقع ماهی سیاه کوچولو یه چیز کمونیستی هستش مطرح نبود. حالا اینجا دیدم که لیلی با یکی مصاحبه کرده که راجع به ماهی سیاه کوچولو هم من با ثابتی خیلی جر و بحث داشتیم، همچون چیزی نبود، جر و بحثی با من نداشت سر اون، برای که اون قبلش شده بود، سال 47 شده بود، اصلا صمد بیرنگی مطرح نبود. بعداً مطرح شد به خاطر اینکه چریک‌ها شروع کردن از این تجلیل کردن. حتی آقای نهاوندی اجازه بود تو دانشگاه تهران، دانشکده ادبیات، یک چیزی تجلیلی از صمد بهرنگی بکنن و خب از این وابسته ها یا سمپاتی های فلان ها اونجا می رفتن، گاهی موقع هم یه شعاری می دادم. نهاوندی گفتم جلوی کار گرفتیم که آقا بهش گفتم آقا تو چرا از نادرپور تجلیل نمی کنی، از صمد بهرنگی چیز می کنی؟ این حالا شده سمبل کمونیستا، تو حالا تجلیل چی می کنی؟ نه. بعد اون رفت شکایت کرد به اولی حضرت منو خواست که چرا شما جلوی این چیزا رو میگیرین فلان چنان. گفتم که من اتفاقا مدارک اون برده بودم، همراه میدونستم راجع به این موضوع میخواست چیز بکنه. اینو گفتم بله ماهی سیاه کوچولو رو موقعی چیز شده که این آقا مطرح نبوده، حالا که مطرح شده تجلیل کردن اون مورد نداره، این کمونیسته. و کتاب‌هایی که نوشته بنده یکی دو تاشو آوردم به شما نشون میدم که ببینین که چرا کمونیسته. اولدوز و کلاغ‌ها از نوشته‌های صمد بهرنگی. اولدوز اسم دختریه که نامادری داره، مادرش رو طلاق داده، یه زن گرفته، این زن با این دختر بدرفتاری میکنه، تو خونه تنها هست، هر وقت تنها هست یه حوض یا استخری جلوی چیز هست، جلوی چیز هم چیز میذاشتن صابون، کلاغ معمول ظاهرا میگفتن کلاغ این صابونا رو نوک میزده میبرده فلان اینا. تم این کتاب این بود اولدوز رو با کلاغ‌ها حرف میزنن. وقت اولدوز به کلاغه میگه که شما این کاری که میکنین دزدیه، اون میگه نه، در یه جایی که مساوات نیست، نمیدونم فلان نیست، حالا میتونم یک کسی میتونه اینطوری باشه، این داشته باشه، یکی دیگه چیزی نداشته باشه، این هیچ دزدی نیست، خیلی هم کار خوبیه فلان اینا. در زمینه تبلیغ کمونیستی در این محور فلان بود اینا. که گفتم شما میدونید که اصلا وجه حضور ساواک چی بوده؟ قانون چیز 1310 راجع به چیزای اشتراکی که موقع که حال چیزای کمونیستی شروع شده بوده، قانونی تصویب شده برای تعقیب کسانی که تبلیغ میکنن مرام به رویه اشتراکی رو که مثلا کمونیست‌ها حالا اینا با چه مجازاتایی براشون داره. بنابراین ما اگر خودمون سرمون بکنیم زیر برف بگیم نمیبینیم که این داره تبلیغ کمونیستی میکنه، خب پس یا شما بیاین تبلیغ کمونیستی و فعالیت کمونیستی رو آزاد کنید یا عرض کنم که ما رو تعطیل کنید. شما چرا فکر میکنید که ما کار خلاف قانون میکنیم؟ رابطه شما با سپهبد ناصر مقدم، چه اون دوره‌ای که مدیر امنیت داخلی بود با شما توی ساواک کار میکرد و چه دوره‌ای که به رکن 2 ارتش منتقل شد؟ بله. مقدم عرض کنم که خب مثلا باسوادتر از نصیری بود، لیسانسیه حقوق خونده بود، باسواد بود نسبتاً. عرض کنم که مدیریتش هم من اتفاقا فکر می‌کردم مدیریت اون از مدیریت من بهتره، به خاطر اینکه اون چشم‌پوشی از هیچی نمی‌کرد. خیلی کارمندا ازش می‌ترسیدن، با من دوست بودن، از من نمی‌ترسیدن، حالت آن داشتن، ولی از اون مثلا می‌ترسیدن، ملاحظه می‌کردن از ترس اون مثلا تخلف نکنن، چیز کنن. یه مدیریت خوبی داشت اینا. درگیری اولمون بوده که موقعی که به حال اون هنوز اونجا بود، علاوه بر افرادی که تو ارتش میگرفتیم، گفته بود که ساواک هم کار اطلاعاتی بکنه در ارتش. طبق مقررات قانونی که تصویب شده بود، ساواک قرار نبود تو کار نیروی مسلح کار اطلاعاتی بکنه. نتیجتاً یه واحدی اونجا درست کردیم، عنوان سازمان نظامی و انتظامی، که این بره تو کار اطلاعاتی. این حلقه‌ها یکی دو ماه قبل از اینکه مقدم بشه رئیس رکن 2 این تأسیس شده و شروع به کار کرد. این که داشت میرفت اونجا رئیس رکن 2 بشه، من بهش گفتم تیمسار این مسئله‌ای که به علازت گفتن و
بی خودی افتاده گردن ما خودمون هم گرفتاری الان داریم و فلان اینا، نمیتونیم. هم تیمسار نصیری هم امکان نداره که یه چیز علازت گفته این بره دوباره صحبت کنه. شما در یه موقعیت مناسبی یه صحبتی بکنین که این مسئولیت بگین از لحاظ قانونی اینطور نیست، فلان نیست، اینطوری چیز میکنیم، ما با ساواک میتونیم همکاری بکنیم ولی قانونا درست نیستش که این کارو بکنین. نه گفت نه برای چی بکنیم؟ گفتم آخه تیمسار من میترسم مسئله پیش بیاد، اختلاف پیش بیاد. گفت اختلاف چی پیش بیاد؟ تو اینجا هستی من اونجا، اختلاف کی میخواد موجب اختلاف بشه؟ نه. گفتم من و حال این واهمه رو دارم اختلاف پیش میاد. گفت نه حتما شما کارتون رو ادامه بدید و من خیلی خوشحال میشم که شما هم کار اطلاعاتی بکنید. یک ماهی نگذشته بود دیدیم که ما شروع کردیم به کار اطلاعاتی توی ارتش. دیدیم که یک بخشنامه به کلی سری از ضد اطلاعات ارتش شده است به همه واحدهای نظامی که چون ممکن است بعضی از عوامل حریف، مثلا KGB یا حریف، تحت عنوان عناصر وابسته به اطلاعاتی داخلی، یعنی مثلا ساواک فلان اینا، ممکن است به پرسنل نزدیک بشن، بخوان همکاریشون رو جلب بکنن، اکیداً به همه تذکر چیز داده بشه تا به مجرد که همچه چیز شد گزارش باید بکنن. اینه که ما تو همون شبکه‌ای که تازه شروع کردیم از ضد اطلاعاتشون هم آدم پیدا کرده بودیم، بخشنامه رو پیدا کردیم، بخشنامه خیلی به کلی سری. من اینو برداشتم رفتم پلو نصیری خوند و گفت این چیه؟ گفتم این یعنی اینه که آقایون بدونن که مأمور ما تو ارتش کی هست. اگه قرار باشه ما داشته باشیم تو ارتش و اینا بدونن مأمور ما کی هست، فردا یک گزارش غلطی بدن دست اون مأمور بدن، ما بدیم به شاه فلانا، مسئله درست میکنه و این من به هیچ وجه عرض کردم چیز نمیکنم. نه تلفن برداشت به مقدم، حالا این ارتش بودیم سالشگر، یک مقدمی ساخت که من اصلا هیچ وقت ندیدم که اینقدر عصبانی باشه. نصیری فلان مرد فلان، تو باز دوباره رفتی اونجا نشستی، حالا این مرد مشبازی رو در آوردی، این خفه چیه؟ اون اصلا زد به سیم که اصلا من خبر ندارم. راجع به چی صحبت میکنین؟ تیمسار گفت که راجع به بخشنامه. گفت بخشنامه چی؟ مثلا من نمیدونم. نصیری همشه مالوندش و خیلی هم توهین آمیز باشه حرف زده فلان. حرف زده که من اومدم تو دفترم دیدم 2 بار مقدم تلفن زده و البته میخواست بفهمه که من اونجا بودم یا نه. تلفن زدم بهش که گفتم تیمسار مثل کاری داشتیم. گفت این چیه این چیز که تیمسار نصیری صحبت میکنه؟ گفتم خب این بخشنامه است که کردیم. گفت بخشنامه که من گفتم قاجار آورده چیزی نیست که فلان اینا. گفتم چطور چیزی نیست تیمسار؟ گفت خب شما نباید بذارین تیمسار عصبانی بکنین فلان اینا، ما باید با هم دیگه کار بکنیم فلان بکنیم. بعد قاجار که والا چیز بود این چیز رو امضا کرده بود من تلفن زد مقدم. گفت آقای گفت این که چیزی نیست. گفتم خب چیزی نیست که خب شما برین خودتون به تیمسار مقدم بگین چیزی هست یا چیزی نیست، ولی من برداشتم این است که شما منظورتون است که بدونی که کی مأمور ما هست ولی اینا همچه کاری. گفت نه این رو اون سجده‌ای که رئیس این قسمت بود آدم قد کوتاهی بود و فلان اینا که با خود قاجار هم دوره بود. گفتش که این همش تقصیر اون جلال کلالقصیرون فتنه است. گفتم که شما حق ندارین به همکار من توهین کنید. درسته اونم بگه این قاجار کلالطویل احمق هست. گوش رو گذاشتم و بعد دوباره مقدم تلفن زد که آقا شما با قاجار تو اینطوری حرف زدید. گفتم توهین کرده به همکار من. برای چی میگه که کلالقصیرون فتنه یعنی چه؟ خب منم گفتم کلالطویل احمق. این پس گرفتن اون چیزا یه توضیحاتی بعد دادن، چون فهمیدم که ما تو ضد اطلاعات هم میتونیم اطلاعات رو گیر بیاریم که چیز کنیم. یه چیزی دادن که 100% مطمئن بشین که این دستگاه داخلی است، اگر نه نفسم فلان یا همچین چیزایی. این یه برخورد اولی بود دادم. یه برخورد دیگه راجع به کارمند با این تماس گرفت و یه دستور داده بود که نباید میداد. گفتم تیمسار شما یه موقع رئیس اینا بودین، حالا دیگه نیستین. کاری اگه داریم باید به من بگی، به زیر دست من دستور دیگه ندین. حالا اینا
گفت آخه تو من چی گفتم این دستوری که دادین نبایستی به همکار من همچه چیزی صحبت بکنین فلان و بعد اون مجموع میاد به من میگه خب من از شما گله میکنم برای چی پس ما با روابطی داریم چرا به من نمیگیم به زیر دست من میگین فلان تا اینکه سال 54 شد اینا 54 همین بازهای وحید افراخته هم دائما اسمش پیش میاد. وحید افراخته رو که ما بازداشت کردیم این جزء اعترافاتش گفتش که ما سازمان مجاهدین خلق یک سرگرد مخابرات داریم در لشکر 64 رضاییه که عضو ما هست و قرار است که قریبا فرار بکنه با یه مقداری اسلحه و نمیدونم بیسیم و چیزهای خیلی اینا و اسمش هم من نمیدونم ما مشمق میدادیم که حتما نباید اسمشو بدونه همه که میدونین گزارشی که درست کردیم برای این کار علازت که این اعترافات این هست اینو علازت خیلی شده سریع عرض کنم که واسه همه دستگاه هم ارتش هم سبک شد کنه که این از افسر که واسه شناسایی بشه و دستگیر بشه کنه. ما فتوکپی اعترافات این آقای وحید افراخته رو با یه نامه فرستادیم برای مقدم که این رو به عرض رسیده است و علازت فرمودن این کار رو بکنین. ما نمیخوایم که به حال در لشکر 64 رضایی که ما نمیتونیم بریم تحقیقات بکنیم شما این کار رو بکنید. این داستان رو 6 هفته کشید. این آقایی که میگفتم فرار کرد به سرگردی بود نام محبی که در 64 رضایی فرار کرد با 10 قبضه اسلحه و بیسیمون و فلان اینا بگیر ببند شد که چی شده کوتاهی شده چرا نکردن فلان کردن ببین کی مقصر است کی مقصر است دستور خیلی اکید داده بود به اظهاری رئیس ستاد که این واسه تاش در بیاد که ببینه که جلسه شد پالوی اظهاری. حالا باز نصیری در سفر بود من با سرشکر معتقد که قائم مقام بود رفتیم اونجا و عرض کنم که جلسه خواهم ارتش بود اونا آوردم سپهبدا و همه زیر نشسته بودند اینا رئیس دادرسی ارتش دادستان و فلان اینا نشسته بودند و اظهاری مسئلهش مطرح کرد. بعد مقدم گفتش که بله این جواب علازت این است که بدیم که این گزارش رسیده بود ما تحقیقات داشتیم میکردیم وقت کافی نبود برای این تحقیقات و این اتفاق افتاده است و باعث تأسف است و فلان از این حرفا. من گفتم که معتضد بیچاره هم که خب اون ارتش بود و اون سپهبدا و فلان اینا سرلشکر این دیگه ارزندام این نمیتونست بکنه. من گفتم نه بایستی گزارش بدیم که این گزارش که رسیده به ضد اطلاعات ارتش چه کار کرده. ضد اطلاعات ارتش تیم فرستاده به رضایی لشکر 64 رضایی چند تا سرگرد مخابرات داره 5 تا داره 100 تا که نداره یکی رو چک کردن ببینن که کی ممکنه این باشه فلان نباشه و یا نه و هر حال باید جریانی که طی کرده این مراحل طی بشه که بعد معلوم بشه که کی قصور کرده. مقدم گفت نه اونا دیگه هم گفتن نه این ضرورتی نداره. گفتم من با اجازه تیمسار معتضد ما گزارش میدیم که به هر حال این لازم انجام نشده و هیچ هیئتی هم به چیز هیچ کاری هم نشده فلان اینا و اظهاری گفت خیلی خوب شما جدا گزارش بدیم ما هم جدا گزارش میدیم. گفتم خیلی خوب اومدیم بیرون و تو اتاق رئیس دفتر رئیس ستاد که سرشکر جناب بود مقدم اومد و نشست و گفت این کار برای چی میکردی؟ چرا اینطوری این همه سپهبد هم فلان پایینا اینطوری حرف میزنی فلان اینا. گفتم چی حرف میزنم؟ گفت که این کار که اگر چیز بشه که تو رو که عوض نمیکنن نصیری رو عوض میکنن. گفتم نصیری رو برای چی عوض کنم؟ نصیری چی کار کرده عوضش کنم؟ منم برای چی عوض کنم؟ یعنی چی باز قاجار شما عوض کنین فوری؟ این چیزا چی صحبت ها رو میکنین فلان اینا. اما گفتش به هر حال شما دارین اختلاف میندازین توی دستگاه. گفتم بنده هیچ اختلاف نمیندازم بعد مسائل روشن شه فلان اینا. به هر حال ما گزارش جدا کردیم چی کردیم و پارسال مقدم اونجا کنف شد و خیلی با من عرض کنم که دیگه روابطمون تیغ شد. فردوست چه جایگاهی در دستگاه داشت؟
رابطه تیمسار فردوس رو با شخص پادشاه چطور می‌دیدید؟ اونطوری که اعلیحضرت تا آخر به این فردوس اعتماد 100% داشت. مثلا اگر یک اختلافی راجع به گزارشات اختلافی بود، این فردوس بود باید قضاوت کنه که کی راست میگه. ولی نمیدونست اعلیحضرت که این حسیله دیگه بیفایده است ولی اینا. چون نمیدید. موقعی که بازرسی شاهنشاهی شد رئیس سیاسی، اولین باری که به حال این مجبور شده بود که بیاد سلام چیز نظامی داشت و همه مدال و فلان اینا رو هم آویزون کرده بود. اینا من دیدم شکمش چطور این همه اعلیحضرت رسید گفت حسین تو چرا شکمت اومده جلو؟ نمیدید اصلا. تمام مدت همون سال آخر و سالهای آخر هیچ جلسه فردوس شرکت نکرده. شما میدونید دیگه همین سوابقش رو در اومده شرکت نکرد. اصلا نه حالش رو نداشت بیاد بره مثلا توی چیزی. در بازرسی شاهنشاهی هم که رفته بود اونجا هم که خب مثل خودش بود، اینا یه آدمایی بودن که به حال خیلی اکتیو و اینا نبودن. حالا چند تا قاضی هم مثلا دادگستری آورده بودن اونجا بودن، ولی رئیس همون سرلشکرهای سرزای قدیم مثل پپودی یا فلان بودن اونجا، کاری نمی‌کردن. نتیجتاً هر گزارشی که چیز ناقصی بود به جایی نمی‌رسید در دادگستری. یکی از دلخوری‌های عمده فردوس این بود گزارش‌هایی که این میدید از بازرسی شاهنشاهی میره دادگستری به جایی نمیرسه، به تعقیب قانونی نمیرسه. یه معنی تعقیب میدن یا چیز میدن یا مدارک کافی نیست و از این بابت غر میزد. در حالی که خب گاه و بیگاه کنایه هایی مثلا یه چیزی از اعلیحضرت هم داشت که مثلا چیزی میگفت و صحبت میکرد که مثلا خیلی 100% وفادار نیست. چیزی که این رو بسیار ناراحت کرد و روحیش خراب کرد این بود که آموزگار شد دبیرکل حزب رستاخیز. موقعی که آموزگار شد دبیرکل حزب رستاخیز خواهش کرد که من برم ببینمش. اینا رفتم اونجا و جلسه چند ساعتی باهاش داشتیم و گفت من هیچ سابقه حزبی هیچ فعالیت سیاسی ندارم. اعلیحضرت فرمودن اینا میخوام به من کمک کنید که من بتونم این دستگاه رو به حرکت در بیارم و چی بکنم و اینا. گفتم والا با حزب رستاخیز که درست شده یه حزبی نیستش که از پیش ایدئولوژی خاصی براش تعیین شده باشه. شما یه ایدئولوژی خاصی باید که مبنای این حزب یه چیز ناسیونالیستیه، یه چیز ناسیونالیسم ایرانی رو میخواد احیا کنه، در این قالب باید باشه. یه چیزی هم کنی که پرگماتیسم همراهش باشه. گفتم مثلا احزاب در آمریکا حزب دموکرات و حزب ریپابلیکن ها اختلافی با هم ندارن، با اساس برنامه هاست و برای این پرگماتیسم در عمل نشون بدین که حزب مفیده برای مردم و فلان اینا. گفتم برای این کار هم دو جور کار میشه که یه کارهای کوتاه مدت، یکی هم کارهای دراز مدت. کارهای کوتاه مدت مثلا این است که شما توی تهران میگن 5000 تا کانون حزبی درست شده است و اینا. یک سالونی بود تو طرف سنگلج 5000 نفر جا میگرفت اونجا. گفتم در این سالن مثلا شما بیاین ترتیباتی بدین، حزب ترتیباتی بده که اجتماعاتی بشه که مثلا آدمایی که مسئولین فلان، مثلا نیکپی شهردار تهران، مردم ازش شکایت دارن، این افراد امریکان بیان اونجا، آقای نیکبه و معاونش مدیر کلشون بیان اونجا بشینن، یه قسمت هم یه جوری حزبی درست کنین که جوری حزبی بشینه و بعد مردم بیان مشکلاتشون رو بگن که چیه مشکلاتشون و بعد این آقایون هم جواب بدن و این هم پخش مستقیم بشه از تلویزیون که مردم متقاعد بشن که داره کار چیزی میشه و بعد اگر اینا تونستن مردم رو متقاعد کنن که کمال مطلوب، متقاعد شدن مردم، پخش هم شده است، بعد هم اینا کارهای خیلی مثبتی هم دارن میکنن. این چیزی که از خدا میخوایم اینا. ولی اگر نتونستن مردم متقاعد کنن، جوری حزبی بیاد به حزب گزارش بده که اینها صلاحیت این کارو ندارن و شما ترتیبات چیزشون حالا باز از طریق دولت یا اعلیحضرت برکنید که برکنار شن. این اصلا منتظر چیز دوم طولانی مدت نشد. گفت این عالی است،
این عالیست، این کار رو حتما بکنین. اون خیلی این چیزی رفت قلب اعلیحضرت. مثلا این مثلا درست ششم عرض کنم که آبان سال 1355 بود. 55 به من اونجا که من گفتش که میشه که من اینو از قول شما پیشنهاد بکنم. گفتم من ترجیح میدم شما اگه میخواین کار عملی بشه از قول خودتون پیشنهاد کنید، چون ممکنه به اعلیحضرت بگه ثابتی مزخرف گفته فلان. بهتره که شما خودتون چیز بکنید یا از ایشون اول بپرسین که نظر منو بخواین. اگه ایشون گفت نظر فلانی رو بخواد بیا از نظر بده. این توصیه خیلی جدی بهش کردم کنه. این حالا نمیدونم رفت واقعا گفتش که ثابتی اینطور میگه یا خودش اینطور میگه. اعلیحضرت اونجوری گفت تو این کار رو در خود دربار بکنی، نه در حزب. حالا گزارش بازرسی ها درباره طرح‌ها و پروژه‌های زمانبندی شده مربوط به ماده دوم فرمان توسط کارشناس و مسئول کمیته امور صنایع کمیسیون شاهنشاهی. اعلیحضرت موینیار رو کرد مسئول این کار. اونجا شما نبودین، اونجا یه اختاپوسی راه افتاده بود که اینا موینیار رفته بود از هر وزارتخونه یک کسی رو اخراج کرده بودن آورده بود کرد مسئول اون وزارتخونه. اینا می اومدن هر چیزای منفی جمع و جور میکردن، می اومدن بعدم می اومدن تلویزیون. آقای فردوس هم گفتن باید بشینه اونجا. این کارخانه ظرفیت طراحی شده را در طرح ارسالی ارائه نداده است. تولید سال جاری کارخانه که طبق طرح بین 30 تا 100% افزایش برای تولید محصولات مختلف نسبت به تولید سال قبل منظور گردیده عملی نشده و بر اساس آمار تولید 5 ماهه اول سال جاری محصولات مختلف نقصان داشته و برنامه زمانبندی استفاده از حداکثر ظرفیت ماشین‌آلات در این کارخانه اجرا نشده است. فلان نخست وزیر نشسته فلان اینا. و فردوس هم اونجا من نگاه میکردم دیدم که کارت میزدی خون ازش نمیاد بیرون. معلوم بود که دلخوره که به هر حال اعتقاد مثلا به بازش شاهنشاهی نداره، کار زده به دست موینیان اینا. اون کار لطمه بزرگی شاه زد و به امنیت زد. یعنی واقعا مردم دیدن که اینا یه چیز دروغ هم بعضیش هم غلط بود که سازمان برنامه این آمار میده دروغه نمیدونم چیه فلان از حرفا. در بازرسی از این واحد یک حالت رخوت و کمکاری در محیط کارخانه حکمفرما بود و مسئولان کارخانه این حالت را ناشی از وضعیت مالی شرکت می‌دانند. طبق اظهار مسئولان حاضر در کارخانه جابجایی واقعا اصلا من اعلیحضرت گفتم این چیه درست کردن اینا. اعلیحضرت نمیخواسته که مثلا حزب خودش محبوب بشه، به حزب میداده که حزبش محبوب بشه. این که محبوب نمیشه، این که مخروب میشه فلان میشه. این چیزا چیه؟ این کار کردن وزیر صنایع معادن. با عرض تشکر از راهنمایی‌هایی که کمیته امور صنایع کمیسیون شاهنشاهی اینا فقط همون چیزی که من گفتم که این پخش مستقیم بشه، همون پخش مستقیم رو گرفتن و رفتن این رو پخش مستقیم کردن. اصلا من خواستم برای که حزب جون بگیره. پیشنهاد من به آموزگار برای اینکه حزب بتونه بگه اثری داره یه همچین چیزی بشه. 5000 نفر آدم کانونای حزبی بیان اونجا اعتراضات بکنن، مسئولین بیان توضیحاتشون بدن، بعد هم عرض کنم که جوری حزب آخر نظر بده که آیا اینا واقعا کارشون درسته یا درست نیست و بعد تکلیفشون روشن کنن که حزب بتونه به یه اثر داره. ولی خب ایشون داد دست آقای موینیار. عملکرد خودتون رو به عنوان مدیر امنیت داخلی ساواک چطور ارزیابی میکنید؟ آیا به خودتون نمره قبولی میدید؟ طبیعی است که حالا اگرم واقعا نمره قبولی نداشته باشم انتظار ردی به خودم ندم. حالا که من در مجموع خیلی راضی بودم از کار خودم، میتونستم مؤثر بودم در خیلی زمینه ها، هم در زمینه های مبارزه با فساد، بی‌عدالتی مؤثر بودم. همه که با همه گرفتاریایی که هست به هر حال میتونه آدم مؤثر باشه توی جریانی، حالا چه عرض کنم که مبارزه با مخالفین رژیم، چه مبارزه با عوامل فساد
در مجموع چون آدم مؤثری خودم رو میدونستم، نقشی که من داشتم البته از نقش وزرا بالاتر بود از لحاظ مؤثر بودن. خب به حال بستگی داشت که چه آدم، چه وزیر، چه وزارتخانه‌ای باشه، خارجه باشه، فلان باشه، یا اینکه راه و ساختمان باشه، ولی به هر حال در مجموع از موقعیت کاری خودم و طرز کار خودم چیز بودم. خیلی ها خدمت کردم در اون سمت، خیلی هایی که به اصطلاح بهشون ظلم شده بود بهشون به اینها خدمت میکردم و نتیجتا مثلا به همکارانم همینطور خیلی خدمت میکردم. حالا اونجا پرسیدین که عرض کنم که به کارمندا چطوری بودین. خب من کارمندای منو البته اول سیویلا که برای اینکه من آدم اولین سیویلی بودم همچه پستی رسیده بودم، یک چیزی افتخاری برای خودش داشتن، یه امیدی داشتن که اونها بتونن چیز بکنن. خیلی من محبت داشتم، با جون و دل کار میکردن. اتفاقا یکی از این همکارهایی که اونجا بود اتفاقا اون افسرم بودش که سرهنگ سیف‌الدین عصار، خیلی آدم چیزی بود. این شایع کرده بود توی اداره، میدونین که مثلا قوام سلطنه یا مصدق اینا تو آنتوراژ خودشون گفتن آقا، مثلا خونه آقا میخوایم بریم، آقا اینطور گفت، آقا اینطور. این شروع کرده بود که منو بگن آقا. نصیری به گوشش رسیده بود اینا. یا روزی که هم تو نشستیم صحبت میکردیم یهو گفت آقا. گفتم که تیمسار این مثل این خبر به گوش شما رسیده، این سرهنگ عصار اینو چیز کرده و اینا. یا گفت نه من چیزش خاصی نشیدم، منظور خاصی نداشتم. بنابراین از این چیزها بودش. خب همکاران من علاقمند بودم دیگه. سال 55 سال بسیار کلیدی برای کشور بود. خیلی چیزها از اون سال تغییر کرد. ارزیابی شما در اون سال در ساواک از خطرات و تهدیداتی که کشور باهاشون مواجه بود دقیقاً به چه صورتی بود؟ ببینید ما هیچ کدوم از اینا، نه کنفدراسیون، نه فدایی خلق، نه مجاهدین خلق خطر عمده نمیدونستیم. خطر عمده نبودن، چیزی نبودن. سال 55 همشون داغون شدن. یک شبکه، یک سلول مسلح دیگه نبود. یا کشته شده بودن یا تو زندان بودن یا چند نفری هم در خارج بودن. این خطری نبودن. مثلا عراق مثلا بودش که اعلیحضرت خب همیشه چیز بودش که هم تسلیحات و فلان اینها رو که می‌خرید، بیشتر خطر عراق مثلا بود. یا کنفدراسیون چه خطری بود؟ خب اینا اونجا بودن و بعدم خیلی همشون، یعنی اکثرشون برگشتن اومدن سر کار رفتن. اتفاقا یه جلسه موقعی که نهاوندی رئیس دانشگاه تهران شده بود، عرض کنم که رفته به عرض سنده بود که همه رؤسای دانشگاه‌ها و رئیس دانشکده‌های کشور جمع بشه و چند نفر بیان راجع به مسائل مملکت با اینا صحبت بکنن که توجیه بکنن و فلان اینا. من که رفتم اونجا صحبت کردم، بعضی از این رؤسای دانشگاه‌ها گفتن که ما می‌ریم بعضی از این آدمایی که در خارج درس خوندن اینا رو میاریم اینجا برای کار استادی، بعد اینجا شما مخالفت میکنین با اینکه اینا چیز باشن. اینا برن چی کارشن؟ گفتم برن وزیرشن. وزیر که خطر نداره، واسه اینکه وزیر توده سابق اینا همه ما داریم حالا اینا اگر چیز هستن برن وزیرشن. که بعدش هویدا گفتش که مطلق به ما میگی، گفتم مطلق نیست، ما دارین شما دیگه. خب وزیر توده سابق اینا داریم، ما موافقت کردیم. ما که حالا نگفتیم یه کسی که یه موقعی عرض کنم که توده‌ای بوده تا ابد چیزه، شروعش هم خود علم کردش که حزب مردم درست کرد، بیشتر توده‌های سابق آورد، از باهری گرفته و رسول پرویزی گرفته و میدونم چی آورد. بعد اینا تو کابینه فلان اینا، بعد کابینه منصور همطور هویدا چون طولانی بود، توده‌های سابق بیشتر اومدن و رفتن دیگه. که میگید خطر احساس نمی‌کردیم، در اون موقع احساس خطر نمی‌کردیم. جز مسئله خارجی هم که مثلا خارجی هم می‌دونستیم که عراق نمیتونه کاری علیه ما بکنه. عراقی هم اینقدر ترس داشتن از ارتش ایران و فلان. بعد به هر حال انگلیس و آمریکا و ما پیمان به هر حال سنتو بودیم فلان بودیم، خطری احساس نمی‌کردیم. گروه‌های تجزیه طلب هم اصلا مسئله ما اصلا تموم شده بود. مسئله گروه تجزیه طلب در دوره ما سال 50 هم تجزیه طلبی نبود. نه بلوچستان فعالیتی بود، نه در خوزستان فعالیت بود، نه در کردستان، هیچ جا، نه در ترکمن‌صحرا، هیچ جا
هیچ گونه فعالیت تجزیه طلبانه نبود. این گروه های چریکی رو هم که ما موقع کنترل کرده بودیم، یعنی در سال 55 ما در بهترین موقعیت امنیتی بودیم. is a very beneficial factor that high publicity should be given to any proven violation of human rights. It is a commitment that our nation has that I want not to abandon but to enhance.